президент قرقیزستان صادر جباروف равшанбек صابروف رئیس انجمن تاجیکان قرقیزستان به نام رودکی را از مقام مدیر اجنسی ملی سرمایه‌گذاری این کشور آزاد کرد. در این باره روز 26 سپتامبر سال 2022 خدمات مطبوعات پرزیدنت قرقیزستان خبر داد. این نهاد گفت رهبر تاجیکان قرقیزستان با خواهش خودش برکنار کرده شده است. سبب اصلی برکناری равшанбек صابروف هنوز معلوم نیست، ولی برکناری او در پی مناقشه خونین روزهای 14 سپتامبر سال 2022 در مرز تاجیکستان و قرقیزستان است که از هر دو طرف بیش از 130 کشته و حدود 400 زخمی به جا گذاشت. در پی این حادثه ها در قرقیزستان از جمله در پارلمان این کشور صداهای با طلب تفتیش تمام تاجیک‌های صاحب منصب‌های دولتی بلند شدند. وزارت خارجه تاجیکستان حتی در یک اظهارات عدایده از افزایش موردهای تعقیب شهروندان تاجیکستان و تاجیک‌های قرقیزستان به دلیل منصوبیت ملیشان اظهار نگرانی کرد. وزارت خارجه قرقیزستان این ادعای دوشنبه را بی پایه خواند، ولی به دنبال وزارت کارهای داخلی قرقیزستان تصدیق کرد که در این جمهوری در چند روز آخر با اتهام برانگیختن کینه و عداوت ملی علیه 20 پرونده جنایی کشیدند. равшанбек صابروف که 52 سال دارد یک رهبر اعتراف شده تاجیک‌های قرقیزستان است و سال 2007 اینک 15 سال باز رئیس انجمن تاجیکان قرقیزستان به نام رودکی است. равшанбек صابروف 8 فوریه سال 1970 در دهه جان عریق نویه قرسوی ولایت اوش به دنیا آمده است. равшанбек صابروف سالهای 2011-2012 وزیر رشد اجتماعی قرقیزستان بود. او همین طور قبلا وکیل پارلمان قرقیزستان بود. равшанбек صابروف سال 2020 در حکومت جباروف به مقام معاون سروزیر تعیین شد. این بلندترین منصب دولتی در قرقیزستان است که تاجیکان زاده آن کشور نائل شده است. ماه فوریه سال 2021 صابروف از مقام معاون سروزیر برکنار و مشاور پرزیدنت قرقیزستان تعیین شد. 14 مارس سال 2022 равшанбек صابروف به مقام مدیر اجنسی ملی سرمایه‌گذاری یک نهاد وابسته به پرزیدنت قرقیزستان تعیین گردید.